نور على نور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: إذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء. اگر این مسئله رو فهمیدی که یاد شد، گفته شد، دیگه دستت اومد که مشرکین عصر حاضر از عصر قدیم شرکشون بدتره. خلاص شبهه بعدی، شبهه 13 یا 12. فعلم ان لهؤلاء شبهه يريدونها على ما ذكرنا. بر این مورد مسئله قبلی یک شبهه وارد میکنن و هي من اعظم شبههم، از بزرگترین شبههاشونه. فاصغ سمعك لجوابها. جواب قبل از اینکه به فکر شبهه باشی، به فکر جواب باش. قلبت رو به جواب آماده کن. حالا شبهه چیه تا جواب برسیم بهش. و هي انهم يقولون ان الذين نزل فيهم القرآن لا يشهدون ان لا اله الا الله ويكذبون رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينكرون البعث ويكذبون القرآن ويجعلونه سحرا. کفر مشرکین یک، اینکه شهادتین رو نمیگفتن. دو، رسول الله را تکذیب میکردن. سه، بعث رو قبول نداشتن. چهار، قرآن رو تکذیب میکردن. پنج، میگفتن قرآن سحر و جادو هست. ولی که ما برخلاف اونها، و نحن نشهد ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله، شهادتین میگیم و نصدق القرآن، قرآن رو تصدیق میکنیم و نؤمن بالبعث، بعث روز آخرت رو قبول داریم و نصلی و نصوم، روزه میگیریم، نماز میخونیم. فکیف تجعلون مثل اولئک، چطور ما مثل اوناییم؟ بلکه تا جایی که گفت شما بدتر از اونهای دیگه، شرک شما گفت بدتر از اونهاست. چطور ما بدتر هم شدیم مثل اونها و بدتر از اونها؟ جواب: یک، انه لا خلاف بین العلماء كلهم ان الرجل اذا صدق الله انه اذا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء وكذبه في شيء انه كافر لم يدخل في الاسلام. أنه لا خلاف بين العلماء كلهم أن الرجل إذا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء وكذبه في شيء أنه كافر لم يدخل في الإسلام. یک کسی بیاد بگه رسول الله صلی الله علیه و سلم را قبول دارم ولی رجم را قبول ندارم، ولی رجم را قبول ندارم، سنگسار را قبول ندارم، بگه حکم قتل قاتل رو قبول ندارم، به درد جامعه امروز مثلا نمیخوره. این کفرشون مثل کفر یهود و نصارا است. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. تشریع حق خداست، حق الله است. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا، رب قرار دادن، پروردگار قرار دادن، چون حق پروردگاری تشریعه. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. اونها رهبان بودن، اونها عالم بودن و اتباعشون نصارا و یهود بودن. چه از نصارا چه فرقی نمیکنه. عدی بن حاتم که نصرانی بود، من نظر رسول قال یا رسول الله ما اتخذناهم اربابا، اونها را رب پروردگار قرار ندادیم. فرمود اولیس اذا حرموا ما احل الله حللتم، چیزی که حلال بود اونها حرامشون میکردن، چیزی خدا حلال کرده بود حرامش میکردن، شما حرام نمیکردی و برعکسش. چیزی که خدا حرام کرده بود اونها حلال میکردن، شما حلال نمیکرد. قال بله، قال تلك عبادتهم، این عبادت اونها هست، عبادت اونها هست. نصارا یکی از وجوه کفرشون که کافر شدن که خدا ازشون یاد میکنه چیه؟ این که حق تشریع را به علماشون دادن که آیات تورات را عوض بکنن، احکام خداوند در تورات را عوض بکنن. یکی از انواع کفرشونه. کفرشون انواع داشت. یکی از کفراشون که گفتن عیسی فرزند خداست، یکی از کفراشون این که گفتن عیسی شریک خداست. لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، خدا را سه تا قرار دادن. این انواع کفره. یهود کافر شدن به خاطر که بعضی از آیات و احکام را قبول داشتن، بعضی را قبول نداشتن. یؤمنون ببعض الكتاب و یکفرون ببعض، قسمتی از کتاب را قبول. به خاطر همین میگه که اجماع و اتفاق فقها و علما بر اینه کسی بیاد بگه من رسول خدا را قبول دارم ولی نماز نمیخونم، این مرتده. به اتفاق حتی نزد ائمه احناف که عمل از ایمان نیست. اونهایی که میگن عمل از ایمان نیست، میگن تارک نماز از باب عمد، تارک نماز از باب عمد کافره، کفرش هم جحوده، استکباره. در باب کسالت گاهی بخونه گاهی نخونه میگن کفرش اصغره. جمهور ائمه الا امام احمد بن حنبل میگه که چی؟ کفرش اکبره. ولی در این که یک شخص بگه من مسلمان میشم ولی نماز نمیخونم، این محل اتفاق بین ائمه که کفرش کفر اکبره.
یکی از ردودی که بر مرجئه میشه اینه، بر مرجئه فقها میشه اینه. چطور شما میگید عمل از ایمان نیست و شخصی با یک عمل کافر میکنه؟ کسی که از عمد بگه نماز بخون، شمشیر بر گردنش بذارن بگن نماز بخون، بگه نمیخونم، این کفرش کفره با کفر فرعون فرقی نمیکنه. این به اتفاق وارد اسلام نشده. حالا بعد مثال میزنه، مثال مسیلمه کذاب یا مانعین زکات که ابوبکر صدیق رضی الله عنه با آنها جنگید و از آنها اسیر گرفت، غنایم گرفت. چرا؟ چون گفتن زکات نمیدیم. زکات شریعت یک شرعه، شهادتین را میگفتن، ولی با منع زکات چی شد؟ مالشون حلال شد. وكذلك اذا آمن ببعض القرآن وجحد بعضه، بگه این آیه را قبول دارم، این آیه را قبول ندارم. یؤمنون ببعض الكتاب و کفرش مثل کفر یهوده. كمن اقر بالتوحید وجحد وجوب الصلاه، توحید را قبول داشته باشه نماز را قبول نکنه. او اقر بالتوحید والصلاه وجحد وجوب الزکاه، نماز را قبول بکنه، توحید را قبول بکنه، زکات را بگه نه قبول ندارم. او اقر بهذا كله وجحد وجوب الصوم، روزه را قبول نکنه. او اقر بهذا كله وجحد وجوب الحج، وجوب حج را انکار. فرقی نمیکنه. اسلام 5 تا رکن داره، هر رکنی از این ارکان شخص انکار بکنه کافر مرتد، گردنش باید زده بشه. کسی بیاد بگه حج واجب نیست الان حج واجب نیست چون اینجا فلانه و اینطوره و این مال قدیم ها بوده، این شخص کافر، باید گردنش زده بشه. فرقی بین این 5 تا حکم نمیکنه. این احکامی که معلوم به دین به ضروره هست، ضرورتاً قطعاً همه میدونن که احکام این 5گانه قطعیه. نماز باید بخونه، روزه باید بگیره، باید زکات بده، باید حجم بره. این وجوبش همه میدونن. اگر کسی وجوبش را انکار کنه، بگه نه واجب نیست، الان حکمش عوض شده، نماز واجب نیست، روزه واجب نیست، این شخص کافر مرتد نزد همه ائمه. ولما لم ينقد اناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم للحج انزل الله تعالى في حقهم ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فإن الله غنی عن العالمین. کسانی در زمان رسول الله میگه که پای بنده به حج نشدن، گفتن ما حج نمیریم. این آیات نازل میشه، میگه خداوند گذاشته بر مؤمنین، حقی گذاشته از حق خودش بر بندگان اینه که بندگان بیان به حجش، به حج خانهش، حج البیت. اون کسی که تواناییشو داره. و من کفر، کسی کافر شد به حج، فإن الله غنی عن العالمین. اسم این کارش، این فعلش، این اعتقادش، این عدم پایبندیشو گذاشتی کفر. و من اقر بهذا كله، حالا این 5 تا رکن رو قبول داشت. و جحد البعث کفر بالاجماع، بگه من شهادتین رو قبول دارم، روزه، نماز، همه رو قبول دارم، ولی ایمان به روز آخرت ندارم، ایمان به عذاب قبر ندارم. این چیه؟ کافر. این کافر به اتفاق. و حل دمه و ماله، مالش هم حلال، خونش هم حلال. کما قال تعالی، ولی خب نریدا گردن کسی نزنید. این کار ولی امر، کار ما نیست. اجرای احکام و حدود الهی کار ولی امره، کار من و شما نیست. بگیم فلانی نماز نمیخونه، گردن مثل داعشی ها که گردن پدر و مادرش رو میزنن، حدود اجرا میکنن، اسلحه رو میگیره پدرش، یا میگه به ابوبکر بغدادی قبول میکنی یا تو رو میکشم، میزنه پدرش رو میکشه یا مادرش رو میکنه، تو که تو عربستان شده و تو عراق هم پیش اومده. اجرای احکام الهی کار کیه؟ کار حاکمه و کار اون کسی که حاکم گذاشته برای قضاوت بین مردم به عنوان قاضی. کما قال تعالی ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله، همونطور که اینجا در این آیه 181 سوره 150 سوره نساء اومده. و یقولون نؤمن ببعض، ادامه آیه مهمه. و یقولون نؤمن ببعض و نکفر ببعض ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله، کسانی که کافر شدن به الله و رسولش و میخواهند فرق بذارن بین الله و رسولش و میگویند و یقولون نؤمن ببعض و نکفر ببعض، اون چیزی یه چیزهای ایمان میاریم، یه چیزهای کافر میشیم. و یریدون یتخذوا بین ذلك سبیلا اولئک هم الکافرون حقا، این واقعا کافره. کسی که چی؟ یکی از خصوصیاتش بگه ایمان میارم به بعضی و بعضی دیگر ایمان نمیارم، اینها کافرن، مرتدن. فاذا كان الله تعالى قد صرح في كتابه ان من آمن ببعض وكفر ببعض فهو كافر حقا زالت هذه الشبهه. با یک آیه شبهت برطرف شد نشد؟ شهادتین بگیر، روزه بگیری، نماز بخونی، زکات تو بدی، ولی بگی حج نمیرم، کافر نیستی. کافری چرا؟ آیه قرآن ان الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون تا آخرش دلیله. یقولون نؤمن ببعض و نکفر ببعض اولئک هم الكافرون حقا، اینا حقیقتا کافرن. و هذه هي التي ذكرها بعض اهل الاحساء في كتابه الذي ارسل الينا. این شبهه میگه این مسئله را بعضی از اهل احساء منطقی هست در عربستان، در اطراف نجد، میگه نامه ای از اونجا به ما نوشتن از همین این شبهات رو این امام جمع‌آوری کرده
از شبهاتی که داشتن از اون قبوری ها در این کتاب اینجا برای ما نوشته. و یقال اذا كنت تقر ان من صدق الرسول في شيء وجحد وجوب الصلاه فهو كافر حلال الدم والمال بالاجماع نکن اتفاقا. کسی که الله و رسولش تصدیق بکنه و جحود بکنه نماز، کافر به اتفاقا بدون هیچ اختلافی کافره. و كذلك اذا اقر بكل شيء الا البعث، همه چیز رو ایمان میاره، 5 تا رکن اسلام، بگه به ایمان به روز آخرت نداره. و كذلك لو جحد وجوب صوم رمضان وكذب بذلك لا يجحد هذا ولا تختلف المذاهب فيه وقد نطق به القرآن كما قدمنا. این دیگه تمام مذاهب اتفاق دارن توش و چنانچه خداوند در قرآن گفته كفرش كفر أكبر مخرج از مله هست. فمعلوم أن التوحيد هو أعظم فريضة جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم وهو أعظم من الصلاة والزكاة والصوم والحج. نها کنید؟ و معلومه میگه اونجا یک مسئله با یک آیه جوابشون داد. دوم میگه اگر دونستی که با یک انکار حج، با یک خلل در یک از ارکان اسلام، با یک رکنی از ارکان اسلام، انکار یک رکنی نماز، روزه، حج، تو کافر میشی، از باب اولا وقتی که توحیدت، شهادتینت نادرست باشه، خلل تو اصل توحیدت باشه، با اون چیزی که وارد اسلام میشی، تو با اون چیزی که وارد اسلام میشی معناش ندونی. چه فایده ای داره بری حج ولی عرفه نیستی؟ به دردت میخوره مگه؟ چه فایده ای داره نماز بخونی ولی سجده نری؟ نمازت به دردت میخوره مگه؟ چه فایده ای داره تو بگی من موحدم ولی توسل به مردم قبول داشته باشی؟ چه فایده؟ چه فرقی میکنه بین تو و اون ابو جهل؟ فرقی میکنه؟ فرقی نمیکنه. اصل توحید رو تو نفهمیدی. همونطور که نماز ارکانی واجباتی داره، توحید هم ارکانی واجباتی داره، بدون اون از تو پذیرفته نمیشه. فكيف اذا جحد الانسان شيئا من هذه الامور كفر ولو عمل بكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. فكيف اذا جحد الانسان شيئا من هذه الامور، انسان جحود بکنه بگه من قبول ندارم یکی از این امور، یکی فقط بگه زکات قبول ندارم، زکات به درد جامعه امروز نمیخوره، با این حرفش هرچند کل نمازها رو بخونه، صف اول نمازم باشه، این شخص با استحلالش کفرش چیه؟ شرک در طاعت آورده و کفرش کفر اکبر مخرج از مله است. كفر ولو عمل بكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. وإذا جحد التوحيد الذي هو دين الرسل كلهم لا يكفر. حالا کسی بیاد توحید را جحود بکنه، توحید که حق خداست، یک تا پرستی را انکار بکنه، بگه نه توحید فقط خداشناسیه، فقط ربوبیته، فقط بگیم خدا خالق و رازقه، آیا این مؤمنه؟ این شخص مؤمنه؟ این شخص کافر نمیشه توحید عبودیت را قبول نکنه؟ فقط بگه خدا را قبول دارم، اون خالق و رازقه، ولی او را نمیپرستم، ولی یا او را در پرستش یکتا قرار نمیدم، این مؤمنه؟ کافر نمیشه؟ بدون شک کافر میشه. سبحان الله، ما اعجب هذا الجهل. چقدر جهله کسی دوچار شرک بشه بهش بگیم مؤمن. این جهله. در شرک، در ظلمات، این تکفیر نیست، تکفیر فعلا، تکفیر عموم فرق میکنه با تکفیر خصوصا. این دیگه تنزیل نکنید بر تکفیر عین، ان شاء الله دوباره هم بحثش خواهد اومد. تکفیر اعیان فرق میکنه قضیهش. ويقال أيضا لهؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلوا بني حنيفة وقد أسلموا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله ويصلون ويؤذنون. بني حنیفه مسلمان شدن، به پیامبر ایمان آوردن، شهادتین هم گفتن، نمازم خوندن، اذان هم میدادن برای نمازاشون، ولی که مانع شدن از زکات دادن، تابع مسیلمه کذاب شدن. فإن قال إنهم يشهدون أن مسيلمة نبي قلنا هذا هو المطلوب. فقط مشکلشون در چی بود؟ این که گفتن مسیلمه چیه؟ مسیلمه پیامبره. قلنا هذا هو المطلوب. این همون چیزی که ما میگیم، همه چیز را ایمان داشته باشن، بگن پیامبری بعد از پیامبر اومده. پیامبر گفت لا نبی بعدی. خداوند درباره پیامبر میگه خاتم النبیین. کسی ادعا بکنه پیامبر خاتم نبیین نبوده و پیامبری بعد از پیامبر هست، این کافر به اتفاق. این دیگه اتمام حجت و قیام حجت و بیان محجت نمیخواد. مثل چی؟ قادیانی ها، فرقه احمدیه در هند، اتباع غلام میرزا احمد قادیانی. چی گفت؟ این فرقه‌ای که توسط انگلیس ساخته شد، این غلام میرزا احمد قادیانی گفت که پیامبر گفته لا نبیون بعدی، نگفت لا نبی بعدی. لا یعنی اسمش لا هست، لا منم پیامبر، لا نبیون لا نبی بعدی، پیامبری بعد از من نیست. گفت نه لا نبیون، من پیامبر الله هستم. پیامبر با تحریف حدیث رسول الله گفت خداوند گفته و خاتم النبی و خاتم النبیین، گفت که خاتم یعنی انگشتر، منم انگشترم، این انگشتر پیامبران به من رسیده. با تحریف قرآن و سنت ادعای نبوت گفت من اول گفت من مهدیم، بعد گفت من عیسام، بعد گفت که من پیامبر خدام و پیامبری هم قطع نشده. این شخص
کافر زندیق و اتباعش هم زنادقه و ملاحده هست. دیگه نگید که من اقامت حجت میکنم اتمام حجت میکنم. اینها رسول خدا را به عنوان خاتم النبیین قبول ندارن. این دیگه به اتفاق کل مجامع. نگید مجمع عربستان ها، علمای عربستان، نه، ازهرش و غیر ازهرش و مجمع فقهی کویت و غیر و عراق و همه اتفاق کردن که این فرقه اصلا وارد اسلام نشدن. چون لازمه اشهد ان محمد رسول الله چیه؟ اینه که محمد خاتم النبیینه، دیگه پیامبری بعد از اون نیست. اگر اعتقاد داشته باشی پیامبری بعد از اون هست، تو کافری، تو زندیقی، تو وارد اسلام نشدی. قلنا هذا هو المطلوب. اذا كان من رفع رجلا في رتبه النبي صلى الله عليه وسلم كفر وحل ماله ودمه. یک کسی به رتبه پیامبری برسونیم کافر میشیم با اون حالمون. ولم تنفعه الشهادتان، و شهادتین هم به دردش نمیخونه، و نه نمازش ولا الصلاه. فكيف بمن رفع شمسان او يوسف او صحابيا او نبيا في مرتبه جبار السماوات والارض. میگه چطور؟ الان نگاه کنید نوع دیگری از کفری که نکن سه تا مسئله ذکر که کفر عصر حاضر از کفر امت پیشین بدتره. درسته؟ اونها در شدت صدا میزدن ولی در رخا شریک قائل میشدن به خدا، ولی در شدت خدا را خالصانه میپرستیدن. درسته؟ ولی عصر حاضر چی؟ در شدت و رخا، در خوبی و خوشی غیر خدا را صدا میزنن. دوم چی بود؟ قبلا انسانهای صالح را صدا میزدن، الان چی؟ انسانهای فاسق و فاجر. سه اینجا هست. سوم چیه؟ چی میگه؟ میگه اونها شرکشون در عبودیت بود، الوهیت بود، شما شرکتون در ربوبیته. اونها شرکشون در الوهیت بود، در عبادت بود. ربوبیت رو برای خدا قبول داشتن، میگفتن خدا رازقه، میگفتن خدا محیی و ممیته، خدا جبار آسمان ها هست، خدا عالم غیب و شهاده هست، خدا رو یکتا قرار میدادن در ربوبیت اسما و صفات. شما در اینم شرک دارید. شما میگید فلان ولیتون تصرف در کون داره، روزی میرسونه، شریک با خداوند در رزق و روزی رسوندن، قادر بر هر کاری، جزئی از خداست، خدا درش حل شده. شما کفر شما، زندقه شما از ابو جهل و ابو لهب هم بدتره. اونها حداقل توحید ربوبیت رو داشتن، شما توحید ربوبیت رو هم ندارید. شما در این نوع توحید هم به خدا شریک قائل بشید. شما حتی پیامبر خدا را در علم غیب شریک خدا قرار میدید. خدا در قرآن میگه قل لو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير. اگر علم غیب رو داشتم عمل خیر رو انجام میدادم زیاد، و ما مسنی السوء، و ضرر به من نمیرسید. ولی بردتون، صاحب بردتون چی میگه؟ ان من علمك علم اللوح والقلم. به پیامبر خدا میگه از علوم تو علم لوح و قلمه، از علوم تو، از اجزای علومت، از اون علومی که خدا بهت داده علم لوح محفوظه. اون علمی که خاص خداونده و هیچ کس غیر از خدا نمیدونه. شرک در چیه؟ این خدا را شریک در علم قرار دادن، در ربوبیتش، اون چیزی که در خصوص ربوبیت خداونده. شرک مشرکین بدتر یا شرک اینها؟ شرک اینها بدون شک. سبحان ما اعظم شأنه كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. طبع شده، بسته شده، پلم شده، قفل شده قلباشون، دیگه باز نمیشه. بس که پر از شبهات شده، اعتقاد در این پیر و پیغمبر و اعتقاد به قول خودشون در این شیخ و در این صاحب طریقت و ولی، که دیگه چشمشون بسته شده از حقیقت و از آیات قرآن. چهارم، و یقال ایضا الذين حرقهم علي بن ابي طالب رضي الله عنه بالنار كلهم يدعون الاسلام وهم من اصحاب علي رضي الله عنه وتعلموا العلم من الصحابة ولكن اعتقدوا في علي مثل الاعتقاد في يوسف وشمسان وامثاله. یوسف و شمسان دو تا ولی بودن در نجد، اونها را صدا میزدن، ذبح برای اونها میکردن. میگه چهارم کسانی که علی رضی الله عنه اونها اومد توی پوستگاهشون کرد که بسوزانه، بعد ابن عباس منعش کرد، اومد سرشون از تن جدا کرد. اتباع عبدالله بن سبع یهودی، عبدالله بن سبع یهودی اشخاصی تازه مسلمان شده بودن، اومد با ادعاهای دروغین در علی ابن ابی طالب اونها را گمراه کرد تا جایی که گفت که چی؟ که علی ابن طالب خداست، اولیای خداست، فلانجا زیر فلان درخت رفته وضو گرفته، درخت خرما داده، ثمر داده. علی ابن ابی طالب دیدم که روی آب راه رفته، با این خرافات و با این ادعای کرامات اینجا این کارو کرده، اونجا کرده. از علم غیب اولین کسی هم که سردسته این فکر بود شخصی به اسم ابوالخطاب بود. ابوالخطاب بعد از عبدالله بن سبع یهودی، هرچند که بعد از عبدالله بن سبع یهودی مختار ثقفی هم بود که الان اسطوره و یک افسانه ازش ساختن. اینا همه مدعین نبوت بودن. عبدالله بن سبع یهودی مدعی نبوت نبود ولی مدعی خدایی در علی بن ابی طالب بود. بعد مختار ثقفی اومد، مختار ادعای
اول مهدویت رو کرد، بعد عیسویت رو کرد، بعد ادعای پیامبری رو کرد، گفت من پیامبر خدام و ختم نبوت نشده. ابتداش به اسم حق حسین را گرفتن و حق علی گرفتن و اعتقاد در علی شروع شد. اول علی بن ابی طالب رضی الله عنه، اول علی بن ابی طالب را به خدای رسوندن. بعد از مختار ثقفی ابوالخطاب اومد و بیان ابن سمعان. اینها از سران اسماعیلیه بودن. قرن اول بود که ادعای خدایی در علی بن ابی طالب داشتن که ایران بهشون میگن علی اللهی، علی را خدا میدونن. میگن خداوند با صدای علی با پیامبر صحبت کرد وقتی که رفت به معراج. میگوین خداوند در اون معراج با دست علی با پیامبر صلی الله علیه و سلام کرد. خدا را جسم میدونن و خدا را علی میدونن. خداوند در جسم علی اومد، در زبان علی اومد، با پیامبر صلی الله علیه و صحبت کرد. اینها کسانی بودند که این کرامات را می ساختن پشت سر ائمه، اعتقادات خرافی با خرافات و ادعای کرامات، تا اینکه جعفر ابن ابی طالب و امام باقر از ائمه اهل سنتن. هم جعفر صادق، هم امام محمد باقر، اینها از ائمه اهل سنتن. امام جعفر صادق چنانچه کلینی و همچنین قمی نقل میکنه، میگه لعن الله ابن الخطاب و لعن اليهوديه التي كان يتخلف عندها. خدا لعنت بکنه ابن الخطاب و اون کسی که پیشش میرفت، اون زن یهودی که سحر و جادو و جنبل ازش یاد میگیره. هم قمی نقل میکنه در رجال، هم کلینی نقل میکنه در براءت جعفر در اون کسانی که ادعای نبوت و خدایی و اعتقاد خرافاتی در ائمه میساختن، تا جایی که فرزندش اسماعیل رو ازش گرفتن، اسماعیل ابن جعفر، بردنش مشروبش دادن، تریاکش دادن، حشیش خارش کردن، شد شخص فاسق و فاجر اسماعیل ابن جعفر. بردنش به طرف خودشون، جذبش کردن، تا اینکه گفتن که بله غیب شده دیگه، اون مهدی منتظره، غایب شده، باب میخواد. ابن خطاب میگفت منم بابشم، من فقط میتونم باهاش رابطه برقرار کنم. مرد اسماعیل در حیات پدرش، مرد. میبردن دفنش بکنن، خودشون میگن میبرد که دفنش بکنه، کفن رو از روش برمیاد. مرد اسماعیل، مرد. همون کسی که اعتقاد داشت که خدا بود، که پیش یهودی میرفت، سحر و جادو یاد میگرفت، این فرزندم، میگه مرد. نگاه بکنید، مرد. براءت جسته بود. میگفت من بریئم از کسانی که میگن ما علم غیب میدونیم. خود جعفر صادق تو کتابهای ما نیست، قمی نقل میکنه، براءت میجسته. جای تعجب از کسانی که میان این اشخاص کذاب، این اشخاص زندیق را باور میکنن و باور میکنن که اینها شریک با خدا در ملکش، در روزیش، در تصرف در کونش. جای تعجبه. اون چیزی که مشرکین نداشتن، اون چیزی که علی ابن ابی طالب سبب شد گردنشون رو بزنه، عبدالله بن سبی و اتباعش نماز میخوندن، روزه میگرفتن، ولی اعتقاد داشتن روح خدا در علی ابن ابی طالب حل شده. علی ابن ابی طالب جزئی از خداست، همونطور که نصارا اعتقاد داشتن که عیسی جزئی از خداست، لاهوت در ناسوت حل شده. همون اعتقاد را اینها اومدن در علی بن ابی طالب پیدا کردن که لاهوت اله روحانی در اله ناسوتی حل شده. نصارا همین اعتقاد داشتن و اعتقاد داشتن صلیب نماد خلاصه، نماد رهایی و آزادی لاهوت از ناسوت. خدا نجات یافت از اون ناسوت، اون جسم. تا جایی که شیعه اسماعیلیه مدح میکنن عبدالرحمن بن ملجم، میگن دستتو باید ببوسیم که لاهوت رو از ناسوت نجات دادی. اینها حتی شیعه اثنا عشری هم تکفیرش میکنن، نه اینکه اهل سنت ها. اینها دیگه کفرشون محل اتفاقه. میگه جای تعجب از کسانی که دیدن و شنیدن و محل اتفاقه بین اهل تسنن و اهل تشیع. محل اتفاق اینا کافرن و محل اتفاقه که اینها به خاطر این کفرهاشون علی بن ابی طالب سرشون زد، چون ادعا کردن که علی بن علم غیب میدونه. اومد علی بن ابی طالب سرشون زد. بعد میان میگن که چی؟ میگن که فلانی و فلانی و شمسان و یوسف و فلانی یا فلان نبی و فلان صحابی علم غیب میدونه. فكيف اجمع الصحابه على قتلهم؟ چطور اجماع کردن، اتفاق کردن صحابه در کفر اینها و گردن اینها رو زد؟ اتظنون الصحابه يكفرون المسلمين؟ علی بن ابی طالب مسلمانان را تکفیر کرد، گردنشون زد. عبدالله بن سبی مسلمان بود؟ نه والله مرتد بود، نه والله زندیق بود، از زنادقه، مسلمان نبود. ام تظنون الاعتقاد في تاج وامثاله لا يضر والاعتقاد في علی بن طالب يكفر؟ فکر میکنید اعتقاد در تاج، اینم یک شخصیه در همون نجد بوده، طاغوتی از طاغوتا که پرستیده میشه، و در امثالش و اعتقاد در علی بن طالب فکر میکنید اینها اگر ما درشون اعتقاد داشته باشیم که اینها میتونیم اونها را واسطه قرار بدیم در عبادتمون یا اونها شریک خدا در ربوبیتش، آیا فکر میکنید اینها با این کار ما تکفیر نمیشیم، ما کافر نمیشیم؟ و یقال ایضا بنو عبید، مثال داره میزنه، نگاه کنید، بازم پنجم، مثال پنجمی، جواب پنجمی. و یقال ایضا بنو عبید القداح الذين ملكوا المغرب ومصر في زمن بني العباس. بني عبید اتباع میمون قداح که اصالتا میگن اهوازی بودن، الله اعلم،
میمون قداح. این بنی عبید که اومدن اشغال کردن سرزمین مغرب و مصر در زمان عباسی ها، كلهم يشهدون ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. دولت خصوصا فاطمی ها از عبیدی ها، اونها عبیدی، فاطمی ها عبیدی بودن. اینها اعتقاد داشتن علی خداست. فاطمی ها به اعتقاد گفتن اهل تشیع و اهل سنت هم کافرن چون شیعه اسماعیلیان. اینها همه شهادتین میگفتن و به اتفاق سنی و شیعیش اینا کافرن و یدعون الاسلام، ادعای اسلام داشتن و یصلون الجمعه والجماعه. همونطور که بعد از اون عبیدی ها هم قرامطه اومدن از همین طائفه اسماعیلیه، اومدن کعبه را خراب کردن، حجر اسود را برداشتن، در احصا اومدن کعبه دیگه در احصا زدن. هر کسی هم میخواست بره حج گردنشون رو میزدن. اینا مسلمونن؟ نه والله اینا کفارن، اینا زنديقن. فلما اظهروا مخالفه الشريعه في اشياء دون ما نحن فيه، مخالفت شریعت در احکامی را اظهار کردن، اجمع العلماء على كفرهم وقتالهم. علماء اجماع کردن، اتفاقش گفتم دیگه فرقی بین سنی و شیعه نیست، اتفاق در کفر این اسماعیلی ها. اتفاقشون برای استحلال حرام، زنا رو حلال کرده بودن. میگفتن خدا در قرآن گفته ولا تقربوا الزنا، گفته انما الخمر والميسر، قال الخمر ابو بكر الصديق والميسر عمر بن الخطاب، قال ولا تقربوا الزنا یعنی ابو بکر صدیق یا ام المؤمنین عایشه. من این اسمای اشخاص بودن که لا تقربوا الزنا. خدا نگفت زنا نکنید، خدا گفت نزدیک زنا نشید، منظور عایشه ام المؤمنینه، منظور اونه. گفت انما الخمر والميسر، منظور خمر و میسر، نگفت خمر و میسر نخورید، منظور چیه؟ ابوبکر و عمر. این فکر نکنید من از خودم میگم، این قومی میگه، این کشی میگه در رجالش، کشی میگه در رجالش، از کتاب ما نیست. تو کتاب ما هم هست، ولی تو کتابای رجال مثل رجال کشی هم هست که نقل میکنه و همچنین قومی هم نقل، نوبختی هم نقل میکنه. حتی نوبختی اینا از ائمه ما نیستن ولی که نقل میکنن این قضیه از فاطمی ها. اونها ادعاشون اینجوری بود که قرآن بد داره، شما که ظاهر قرآن رو نمیفهمید. اقیموا الصلاه یعنی این که بگید خدا در علی حل شده، این اقیموا الصلاه است. اقیموا الصلاه یعنی علی خداست. اگر غیر از این بگید تو کافری. به خاطر همین علما اجماع کردن در کفرشون و قتلشون و ان بلادهم بلاد حرب وغزاهم المسلمون حتى استنقذوا ما بأيديهم من بلدان المسلمين، تا اینکه مسلمانان را نجات دادن. و یقال ايضا ششم اذا كان الاولون لم يكفروا الا، نکنید همه دارین میگه شهادتین تنهایی به درد نمیخوره. چرا علی بن ابی طالب دو یهودی رو کشت؟ چرا مسلمانان با فاطمی ها جنگیدن؟ شهادتين نماز و روزه به تنهایی به درد نمیخوره. و یقال ايضا اذا كان الاولون لم يكفروا الا لانهم جمعوا بين الشرك وتكذيب الرسل والقرآن وانكار البحث وغير ذلك، فما معنى الباب الذي ذكره العلماء في كل مذهب باب حكم المرتد؟ شرك اولین کفرشون چون بین شرک و تکذیب پیامبران و تکذیب قرآن و انکار بعث و اینها جمع کرده بودن. کفرشون یک چیز نبود، انواع کفر رو جمع کرده بودن. میگه حالا همین چیز در کتابای ما در باب حکم مرتد. چرا حکم مرتد؟ اصلا این اسم، این عنوان تو کتابهای خودمون داریم. مرتد کیه؟ اگر قرار کسی مسلمانی کافر نشه، شهادتین به دردش بخوره، نمازش فقط به دردش بخوره، نجاتش بده، پس چرا میگم مرتد؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر تکفیر نبود، الان من اینو نگاه بکنید، تکفیر منظور که هست کسانی کافر میشن وارد اسلام بشن. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند، اینجا محمد وهاب از کتابای فقهی جواب میده، من از حدیث جواب میدم. من قال لاخیه یا کافر ان كان كما قال او ردت عليه او كما قال صلی الله علیه و سلم. من قال لاخیه یا کافر، کسی با برادرش بگه ای کافر، یا اینکه برادرش واقعا کافره سالم میمونه، یا اینکه برادرش کافر نیست و اون کفر به خودش برمیگرده. من قال در روایت من قال لاخیه یا کافر فقد باء به احدهما، یا خودش کافره یا اون کافره واقعا. پس تکفیر وجود داره، کسانی کافر هم میشن. پس تکفیر به حق هم هست، همونطور که تکفیر به ناحق هست به حق هم هست. به خاطر همینه که فقها بابی میارن به اسم باب چی؟ باب حکم مرتد. و هو المسلم الذي يكفر بعد اسلامه، مسلمانی که بعد از اسلامش کافر میشه. ثم ذكروا اشیاء كثيره كل نوع منها يكفر، در زیر اون انواع کفری که انسان با اون کافر میشه یاد میکنن. و یحل دم الرجل و ماله، و مالش و خونش حلال میشه. حتی انهم ذكروا اشیاء یسیره عند من فعلها، مثل كلمة يذكرها بلسانه دون قلبه او كلمة يذكرها على وجه المزح واللعب. تا جایی که در اون حکم مرتد گفتن یک کسی کلمه کفری از باب شوخی میگه، شوخی به پیامبر، به خدا ریشخند میکنه، مسخره میکنه به پیامبر خدا، به خداوند مسخره میکنه با یک زبانش، با یک حرفی.
شخص کافر میشه. میگه حتی این چنین چیزی هم در کتابای فقهی هست، اینها جز احکام مرتده. تو اونجاها بحثش میشه. چرا؟ چون اون شخص به دین اسلامش راضی نیست، دین اسلامش بهش عزیز نبوده، چون معنای شرک رو نفهمیده، اعمال مشرکین رو داره انجام میده. یکی از ارکان توحید براءت از مشرکینه. کجاست براءتت؟ چون براءتت رو زیر سوال بردی، توحیدت از بین رفت. ويقال أيضا الذين قال الله فيهم يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. بحث منافقینه. کلمات کفری رو گفتن، اسباب نزول زیاد یاد کردن. بعضیا گفتن که فلان شخص گفته که نمیدونم اگر فلان بشه من الاغم و من فلانم. اسباب نزول نمیخوام توش برم چون دیگه خیلی دیگه وقتتون گرفتم، میخوام کتابو ان شاء الله تمام بشه. منافقینه. قسم میخوردن که ما کلمه کفری رو نگفتیم، بعد خدا میگه نه گفتید و کافر هم شدید بعد اسلام. دو شما منافقید، کافرید. اما سمعت الله کفرهم بکلمه، با یک کلمه کافر شدن. منافقین نماز میخوندن، اذا قاموا للصلاه قاموا كسالى، فقط با کسالت بلند میشدن، نماز میخوندن که منافقین روزه میگرفتن، جهاد هم میرفتن، ولی که با یک کلمه خدا میگه چی؟ کافر شدید و کفروا بعد اسلامه. مع كونهم في زمن رسول الله صلی الله علیه و آله، با رسول الله هم بودن، و یجاهدون معه و یصلون معه و یزکون و یحجون و یوحدون، توحید هم داشتن. وكذلك الذين قال الله تعالى فيهم قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. اون صحابه تازه مسلمانی که وقتی که تازه مسلمان شده بودن در حنین اومدن، وقتی که غنیمت گرفتن، غنیمت ها که به دستشون اومدن شروع کردن به مسخره کردن، شوخی کردن. سبب نزولش هم صحیح ثابته. گفتن نگاه بکنید، همونطوری که چیزی که الان میگن ملاهای مفخور، گفتن نگاه بکنید صحابه عجب مفخوری میکنن، غنیمت شکم گنده کردن با غنیمت، با مفخوری. اومدن یک چنین ریشخندی به یک شریعت، به یک دین، خدا حلال کرده بود غنیمت رو خدا حلال کرده بود. اینها مسخره میکردن به غنیمت. با این مسخره کردن به این غنیمت و حلال کردنش توسط خداوند و حلال دونستنش، خدا حلالش کرده بود. این آیات نازل میشه قل ابی الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. مسخره میکردید. اومدن عذر آوردن، كنا نخوض و نلعب، ما شوخی میکردیم. اومد لا تعتذروا عذر نیارید، قد کفرتم بعد ایمانکم، بعد از ایمانتون کافر شدید. اینا تازه مسلمان بودن، اینا با پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن. فاولئک الذین صرح الله انهم كفروا بعد ایمانهم وهم مع رسول الله صلی الله علیه و سلم فی غزوه تبوک. باشه من گفتم حنین، در جنگ تبوک. قالوا کلمه ذكروا انهم قالوها على وجه المزح، با اسباب مزاح شوخی گفتن، ولی با این وجود اونها کافر شدن. فتأمل هذه الشبهه وهي قولهم تكفرون المسلمين اناسا يشهدون ان لا اله الا الله ويصومون ويصلون. کسانی که روزه میگیرن، شهادته میگن، تکفیرشون میکنه؟ نه، ما تکفیرشون نکردیم، خدا و رسولش تکفیرشون کردن. ثم تأمل جوابها، جوابش هم دروش فکر بزن. لا تعتذروا فانه من انفع ما في هذه الاوراق. این جوابم، پاسخم با توجه میگه که با این ابی الله و آیاته و رسوله لا تعتذروا اومده، این دیگه فراموش نکنم، با یک کلمه اینا کافر شدن، با یک شوخی. هشتمین جواب ومن الدليل على ذلك أيضا ما حكى الله عز وجل عن بني إسرائيل مع إسلامهم وعلمهم وصلاحهم أنهم قالوا لموسى اجعل لنا إلها، وقول أناس من الصحابة اجعل لنا يا رسول الله ذات أنواط، فحلف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هذا مثل قول بني إسرائيل اجعل لنا إلها. موسی وقتی که نجات یافت، ما قبلا گفتیم بنی اسرائیل اومدن دیدن که یک درخت متبرکه‌ای هست، گفتن که برای ما این درخت متبرکه قرار بده. موسی ناراحت میشه، میگه شما تقاضای خدا از من دارید؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که برای اصحابم چنین مسئله پیش اومد چی گفت؟ گفت که والله انها سدن والله لقد سألت كما سأل بني اسرائیل موسی. این سنت امتهای پیشینه، همون چیزی اونها بنی اسرائیل از موسی خواستن شما از من میخواهید که برای شما الهی معبودی قرار بدم. اجعل لنا الها كما لهم آلهه. رسول الله قسم میخوره که این همون حرف بنی اسرائیله. اجعل لنا الها، تبرک جستن به درخت، ذریح و هر چیزی و هر صالحی، هر مؤمنی تبرک جستن الا نبی باشه که تبرک به اون جایزه، اون خدا بهمون اجازه داده، ولی غیر از انبیا درست نیست، حتی چند که امامی از ائمه اجازه بده. اونها متبرکن و تبرک به اونها با تقریر و تایید رسول الله صلی الله علیه و سلم مجوزش داریم. همونطور که توف رسول الله و عرق رسول الله جمع آوری میکردن و تبرک میجوستن، ولی غیر از آنها درست نیست، غیر از اونها درست نیست. و این کار چیه؟
این کار اله قرار دادنه، معبود قرار دادنه به جز خداوند، و این کار شرک اکبره. و اینجا رسول الله صلی الله علیه و قسم خورد که اینها حالشون با حال بنی اسرائیل فرق نمیکنه. پس انسان با یک کلمه، با یک اعتقاد، همونطور که با قول لا تعتذروا، با یک قول شوخی از اسلام خارج شدن. انسان با قول از اسلام خارج میشه، اسلام با اعتقاد در یک درخت از اسلام خارج میشه، انسان با یک عملم از اسلام خارج میشه، با دعا و صدا زدن میت از اسلام خارج میشه. فرقی نمیکنه که اون کفر و اون شرک با زبان باشه، با اعتقاد باشه، یا با عمل دیگری از اعمال جوارح باشه. سبحانك اللهم وبحمدك وصلى الله على محمد وعلى. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.